Go. Go. شما الان عصبانی هستی. You go. زشته اینجا مهمون نشست. Go, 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 go. این همه؟ Go. حالا من گو نیستم. Go. من آدمم. Go. خودت گو. بی شخصیت. بی ادب. احمق اینجا انگلیسه دارم بهت میگم گو. وا. یعنی برو. پس چی؟ گوی انگلیس؟ پس گوی کجا؟ فکر کردم گوی ایران. قلبم داشت وام ایستاد. من میگم شما خانم بیادبی نیستی. آخه یه جور میگی گو، فکر کردم تو ایرانی. تو انگلیس گو یعنی برو. آفرین. تا صبح بگو گو. دقیقا. ولی تو ایران ها؟ به هیچ کی نباید بگی. آفرین. فقط باید بگی به زندگی مثلا. تموم شد. الان انگلیسیم یا ایران؟ الان انگلیسی. ایران باشه من نمیگم نه آفرین تو مؤدب. ولی تو انگلیس من میگم. آره. گو. با منی؟ انگلیسه دیگه. گو. چه حالی میده. گو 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 گو. گو انگلیس. یعنی برو. نیمکت پارک نیمکت. یا الله. یا مای گاد. یا مای گاد. یا مای گاد. او مای گاد. یه لحظه احساس کردم شما نشستی، احساس کردم کسوف شده. اینور تاریک شد. هی گاد بزرگ، زن بزرگ، شهر بزرگ. Can you speak English?